درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به تو. افشین هستم با 391 نوازید. این برنامه با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. این پرچم ایرانه، نماد هویت ملی ما ایرانیان. اهمیت شیر خورشید وسط این پرچم به مراتب بیشتر از سرنگ اونه. شیر خورشید نمادیه که اجداد ما هزاران سال پیش برای ما انتخاب کردن. شیر نماد شجاعت و قدرته و خورشید هم نماد مهر و روشنایی. برای همین دشمنان ایران سعی زیادی کردند تا این نماد زیبای تاریخی رو از ما بدزدن. شیرهای ایران همونهایی هستن که از ایران و مردم ایران دفاع کردند و میکنند. سرشون رو بالا میگیرن و تو روی دشمنان مردم ایران میستن. به امید از بین بردن نسل شیرهای ایران کشورم رو اشغال کردن و نماد ملیمون رو از پرچممون دزدیدن. اما ما نشون دادیم نسل شیر ایرانی هرگز از بین نخواهد رفت. در طول 43 سال گذشته همواره شجاع دلان با حکومت اشغالگر تاریک فکران مبارزه کردند. در این راه جانفشانی کردند. همین مبارزات اصالت ایرانی رو حفظ کرد و ایران رو زنده نگه داشت. و امروز بعد از 43 سال ستم و حکومت دست نشانده آخوندها روز به روز به تعداد شیرهای ایران اضافه میشه و به زودی ایران رو پس میگیریم. در برنامه این هفته سخنرانی رهبر مفسدان حکومتی در مرقد امام قبلی بررسی شده و در همین جریان ضعف‌های حکومت اسلامی در سخنان امام حاضر نشان داده شده و به برخی اخبار دیگر کشور نیز پرداخته شده. روز 14 خرداد ماه رهبر فرسودگان قم و متحجرین مشهد و زمینخواران لواسان برای حامیانش و مهمانان خارجی سخنرانی کرد. تأکید رهبری بر ریزش درونی نظام در بخش‌هایی از این سخنرانی محسوس بود. استراتژی رهبر فرسودگان در این سخنرانی از این قرار بود که خب مناسبت ارتحال امامه و در مرقد امام هم هست، پس با امام سخنرانی رو شروع کرد. بعد صفات امامو گفت، یعنی صفات مندرآوردی از خودش گفت راجع به امامو، بعد یکی از اون صفات به خودش وصل کرد و نتیجه گیری کرد که مردم باید ازش حمایت کنن. یعنی دست و پای زیادی زد تا این مضمون رو برسونه. اما در جریان همین تقلاها به چند حقیقت اعتراف کرد که نشان از ضعف مفرط در بدنه نظام اسلامی داشت. امام رو با امثال این حقیر مقایسه میکنن، در حالی که فاصله بسیار زیاده، فاصله نجومی است. امام شخصیت استثنایی بود. برای آشنایی اذهان آیندگان گوشه هایی از این شخصیت استثنایی امام را می نگریم. ما علاوه بر این که زندگی مادی شما را می خواهیم مرفه بشد، زندگی معنوی شما را هم می خواهیم مرفه باشد. اسلام نمیذارد که لخت برن توی این دریاها شنا کنن، پوستشون رو میکنن. باد میدهد این آزادی مملکت را، بر باد میدهد. این آزادی که شما میخواهید آزادی دیکته شده است. البته مسائل اگر اون مسائل اسلامی باشد، اگر در رأیم مخالف باشید باید تو سرتون زد. قلم تمام مطبوعات را شکسته بودیم و چوبهای دار را در میدانهای بزرگ برپا کرده بودیم. یک حزب، قوم حزب الله. خطر دانشگاه از خطر بام خوشه‌ای بالاتر است. اما قضیه اقتصاد، ما همون جو و گندمی که خودمون در مملکت خودمون کشت میکنیم اقتصاد میکنیم و برای خودمون همون مقدار کافی است. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کنه. یه همچین شخصیتی داشت امام. حالا تصور کنین این یکی امام جدیده چیه که به گفته خودش کیلومترها از اون یکی امام پایین تره یا فاصله داره، فاصله نجومی داره. اما با این حال رهبر فرسودگان روزه پرطمطراقی در مدح امام و صفاتش بیان کرد. به معنای واقعی کلمه اهل صداقت بود، صادق بود، هم با خدا صادق بود، هم با مردم صادق بود. رهبر فرسودگان با این صفات فاصله نجومی داره. البته اون امام هم در دروغگویی دست کمی از این یکی امام نداشت، بلکه بسیار ریاکارتر و بیرحمتر هم بود. تنها چیزی که برای فرمانده سرداران قاچاقچی این روزها باقی مونده
یه مشت ادعای دروغه. 12 بهمن 57 در سخنرانی که در همین بهشت زهرا ایشون کردن گفتن من دولت تعیین میکنم. 4 روز بعد دولت تعیین کردن. اونو که ژنرال هایزر براش ردیف کرده بود. ولی یه وعده های دیگه هم داد امام در همون روز. آقای ارتش بود شما نمیخوای مستقل باشی. آقای سرلشکر شما نمیخوای مستقل باشی، شما میخوای نوکر باشی. من به شما نصیحت میکنم که بیایید در آغوش ملت. 4 روز هم نکشید، فقط 3 روز بعد از انقلاب امام همون سرلشکرها و ارتشبودها رو برد رو پشتوان مدرسه ترور کرد، یعنی تیرباران کرد. صداقت امامشون اینجوری بود. دلیل اینکه رهبر فرماندهان قاچاقچی امروز بعد از 33 سال که از مرگ امام میگذره هنوز میخواد از امام آویزون شه، اینی که نظام اسلامی در این مدت هیچ دستاورد راضی کننده‌ای نداشته و رهبر این نظام بی دستاورد که در بحران مشروعیت گرفتار شده سعی داره پشت باورهای انسانی قایم شه. چون از رفتار خودش نمیتونه مثال بزنه، امامش شاهد گرفته. در حالی که همواره رفتار خودش و امامش کیلومترها از ارزش‌های انسانی فاصله داشته. اساساً یک آخوند نمیتونه صادق باشه. اصرار داشت امام که این طرح جمهوری اسلامی در ذیل اونچه که در غرب بهش میگن جمهوری یا مردم سالاری قرار نگیره. چون امام مثل بقیه آخوندا حقی برای مردم قائل نبود. هر جور دلش خواست با مردم رفتار کرد و برای مردم تصمیم گرفت، حتی اگه تصمیماتش به ضرر مردم تمام میشد. این یکی امامم همون راه رفته. لذا من بیان کردم سال گذشته در صحبت در همین روز تبیین کردم که جمهوری مال اسلام است. جمهوری وام گرفته از غرب نیست، مربوط به خود اسلامه. خب چرا امام انقدر زور زد تا اسلامو بذاره کنار جمهور؟ اسلام ذاتاً قائل به تبعیضه و آیینی که تبعیض قائل بشه بین انسان‌ها میشه ضد مردم یا همون جمهور. به همین دلیل جمهوری اسلامی هرگز قادر به اجرای عدالت نبوده و نخواهد بود. ما در حوزه اجرای عدالت عقب ماندگی داریم در کشور. شب قبل از سخنرانی رهبر فرسودگان گفت اینو. بعد از 43 سال بی‌عدالتی و فساد در جمهوری اسلامی به جایی رسیده که رئیس جمهور نظام اسلامی در مرقد معمار همین نظام مجبور به عقب ماندگی در اجرای عدالت اعتراف کنه. عقب ماندگی در اجرای عدالت همون برقراری ظلم و ستمگریه. پشت عبارات قایم میشن که این یکی از رفتارهای غالب ستمگرانه. هم زور نمیگیم هم تسلیم زور نمیشیم. هم با توسری روسری سر مردم میکنن و با باتوم و گاز اشکاور جواب کارگر و بازنشسته رو میدن. هم اسرائیل تو روز روشن میاد فرماندهان نظامیشون رو نفله میکنه و مراکز هسته‌ای و نظامیشون رو منفجر میکنه. یعنی هم زور میگن هم تسلیم زور میشن، هم دروغ میگن. هم علم و اقتصاد رو، دانش رو و اقتصاد کشور رو تقویت میکنیم، هم دفاع کشور رو تقویت میکنیم. دفاع کشور که از تلفات جمهوری اسلامی در داخل مرزهای کشور مشخصه در چه سطحیه. اما به بهونه همین دفاع مدرسه به اندازه کافی نمیسازن برای مردم. اینجا مدرسه عاشورای گواتامکه. سلام بچه‌ها. سلام. خب این مدرسه چند تا دانش آموز تو مقطع ابتدایی داره؟ 85 تا دانش آموز تو مقطع ابتدایی دارم. کل آمارم با راهنمایی و ابتدایی 170 نفر. 170 دانش آموز داره و فقط همین یه دونه کلاس کانکسی رو داره. 15 متر کانکس من. آیا این کانکس 15 متری من میتونم 170 تا دانش آموز هم آموزش بدم هم پرورش؟ به نظرتون میشه؟ هر آدمی که به اندازه یه نخود عقل تو مغزش باشه میفهمه که نمیشه. حتی آخوندها میفهمن، ولی مجیزگویان ولایت و بسیجیان دو عالم نمیفهمن. به همین دلیل این دردهای مردم رو ندیده میگیرن و دل خودشون رو خوش میکنن به ساقط کردن پهپاد آمریکایی و یه چیزای شبیه این. صدها مدرسه مثل این در سطح کشور وجود داره.
اون 170 دانش آموزی که در این مدرسه آموزش و پرورش میبینن چه دستاوردی برای جامعه خواهند داشت؟ قطعاً آینده روشنی در انتظارشون نیست. داستان غم‌انگیز زندگی هایی که در ایران نابود میشه تا یه مش آخوند شکمگنده عقب افتاده بتونن به نیات پلیدشون برسن. یک سوالی اینجا ممکنه شما بکنید، سوال کنید که این مکتبی که امام طراحی کرد در زمان خود امام یا بعد از امام چقدر تحقق پیدا کرد؟ این سوالی است که در دنیا هم ممکنه از ما بکنن. پاسخی که من میدم از روی اطلاع، دلیل اینکه رهبر حکومت اسلامی باید تأکید کنه از روی اطلاع داره یه چیزی رو میگه اینه که اون چیزی که میخواد بگه دروغی بیش نیست و خودش میدونه کسی باور نخواهد کرد. جواب من اینه، میگم ما در همه این سرفصل‌ها موفقیت‌های بزرگی پیدا کردیم. با این وضع اقتصادی کشور که قیمت تخم مرغ هم نمیتونن کنترل کنن و اون عقب ماندگی در اجرای عدالت که خود رئیس جمهور 3% بهش اعتراف کرد و این فسادی که از در و دیوار نظام اسلامی بالا میره و هر روز گزارش فساد خودشون پخش میکنن، ادعای پیشرفت هم مثل بقیه ادعاهای رهبر نظام اسلامی دروغینه. نظام اسلامی فقط در پرورش مسئولان فاسد و دلالان حکومتی و از این دست محصولات پیشرفت داشته. البته ناکامی ها هم کم نداشت. کم نداشتین؟ بفرمایید جمهوری اسلامی در کدام زمینه ناکامی نداشته؟ کامرانی های نظام اسلامی خلاصه میشه در تربیت تروریست های افراطی در لبنان و عراق و یمن و به طور کلی خشونت پراکنی در منطقه و جهان و نابودی محیط زیست و صنعت و تولید و فرهنگ و اخلاق در ایران. هر جا اراده ها سست بشه، تلاش کم بشه، عقب ماندگی هست. بله ما عقب ماندگی هم داریم، پیشرفت هم داریم. با نگاهی به وضعیت کشور میشه فهمید اراده جمهوری اسلامی در چه زمینه‌هایی سست بوده و در چه زمینه‌هایی راسخ. یعنی در جمهوری اسلامی کلاً اراده‌ای برای برقراری عدالت و ریشه‌کن کردن فقر و فحشا یا پیشرفت در تولید و صنعت وجود نداشته و نداره. و در مقابل برای اختلاس و زمینخواری و دست کردن تو جیب ملت ارادهشون استواره. این رو اصلا نمی‌شود انکار کرد. مکتب درست است، نقشه درست است، راه درست است، راهرو بایستی درست حرکت بکند. راهرو هم که مشخصه چه کسایی هستن، همینایی که با چسب معنویات چسبیدن به صندلی قدرت، افرادی که فقط با مرگ از صندلی قدرت جدا میشن. اینا کشور به جایی رسوندن که خودشون هم خجالت میکشن بگن این کار ما بوده. برای همین دنبال یه شریک جرم میگردن، یه شریک جرمی که نشه یقشو گرفت. جبهه گسترده دشمن از اول انقلاب وارد میدان شد. دشمن راحت همه خرابکاری‌ها و بی‌عرضگی‌ها و فساداشون رو میندازن گردن دشمن. اینکه از برادر رئیس جمهور تا نزدیکان درجه یک رهبر همشون رفتن ارز 4200 تومانی گرفتن و بردن تو بازار آزاد فروختن، هم تقصیر دشمن بود. زمینخواری زمین‌های ناهارخوران گرگان و گردنه حیران و روستاهای قزوین توسط دشمن انجام شد. و بدین ترتیب کارت دشمن که همیشه به داد جمهوری اسلامی میرسید سوخت. الان لااقل 4-5 ساله مردم در نقاط مختلف کشور این شعار رو تکرار میکنن. مردم ایران آگاه شدن و خوب فهمیدن کی دشمنشونه. بعضی خیال میکنن ما دشمنها رو وادار به دشمنی کردیم. نه، ذات جمهوری اسلامی که میگوید با ظلم مخالف است به طور طبیعی ظالم رو با خودش مخالف میکنه. البته مردم ایران خوب میدونن که ذات جمهوری اسلامی با ظلم گره خورده. یعنی ظالمای بزرگ دنیا میان پیش جمهوری اسلامی درس پس میدن.
دشمنی‌های جمهوری اسلامی با قدرت‌های غربی هم مصنوعیه. از یه طرف شعار مرگ بر آمریکا میدن و پرچم آمریکا رو میسوزونن، از یه طرف دیگه همه بچه‌هاشون میفرستن آمریکا. با سیاستمدارای آمریکایی این طرف و اون طرف یواشکی ملاقات میکنن. میرن تو سفارت اونا بمب میذارن، بعد میگن اینا با ما دشمنن. میرن گروه شبه نظامی توی کشور دیگه راه میندازن و تروریست تربیت میکنن، بعد میگن قدرت‌های بزرگ با ما دشمنن چون ما طرفدار مظلومیم. ساده ترین حقوق از مردم ایران میگیرن، دستشون رو تو جیب کارگر میکنن، مال بچه یتیم رو تو مؤسسات مالی بالا میکشن و خلاصه هر جور ظلمی که بگی به مردم ایران میکنن. بعد به بهانه ظلم ستیزی اموال مردم ایران رو تو کشورهای دیگه به باد میدن. جمهوری اسلامی میگوید ما با منکرات مخالفیم. اون کسانی که با منکرات خو گرفتن، دنبال منکراتن، نمیتونن جدا بشن از منکرات، طبعا با جمهوری اسلامی مخالف میشن. بله، در جمهوری اسلامی کلاهبرداری مؤسسات مالی از مردم منکر نیست. دایر کردن فاحشه خانه منکر به حساب نمیاد چون اسمش گذاشتن خانه عفاف. زمینخواری منکر نیست. تاراج بودجه عمرانی کشور توسط یه مشت فرمانده شکم گنده منکر به حساب نمیاد. چون همه مفسدانی که به این قبیل کارها اشتغال دارن از نزدیکان رهبرن. حالا همین رهبره دست و پا میزنه تا مخالفان جمهوری اسلامی رو مخالف مبارزه با منکرات جلوه بده. اینکه رهبری اینقدر سعی داره سیاست‌های ویران کننده جمهوری اسلامی رو در سخنرانی عمومی توجیه کنه نشان از همون بحران مشروعیت نظام اسلامی در سطوح عالی است. امام این چیزا رو خوب میشناخت، خوب میدانست. یکی از مسائل اساسی که امام بر اون اصرار داشتن ایجاد فاصله و ایجاد مرز بین تفکر و سبک زندگی اسلامی و نظام اسلامی با نظام‌های غربی بود. البته امام از همون نظام‌های غربی کمک گرفت تا در رأس قدرت در کشور قرار بگیره. از نوفل-نشاطه اومد تهران. در طول مدت حکومتش هم موشک فینیکس و قطعات هواپیماهای جنگی غربی رو از دولت‌های غربی می‌گرفت یواشکی. در حقیقت مرزبندی امام صرفاً برای جلوگیری از انتقال بی‌دردسر دانش و تکنولوژی از غرب به ایران بود. برای این بود که همیشه تکنولوژی روز دنیا دست دوم و ناقص و چند برابر قیمت به دست مردم ایران برسه. یک امتیاز بزرگ امام این بود که ملت رو با مفهوم مقاومت آشنا کرد. بله، امام از همون روزهای نخست به دست گرفتن قدرت در ایران مردم ایران رو با انواع و اقسام کمبودها و نبود اجناس مورد نیازشون و صفهای بلند و کوتاه آشنا کرد. تحریم‌ها و کاستی‌های گوناگونی به ملت ایران تحمیل کرد و هر کی هم اعتراض کرد رو به جرم جاسوسی یا معاند نظام بودن گرفتن انداختن زندان یا کشتن و اینجوری ملت رو وادار کردن تحمل کنن. بعد اسمش گذاشتن مقاومت. اما از اول انقلاب اسلامی تا همین امروز حتی یه بار یه دونه از آخوندهای صاحب قدرت یا فرماندهان مجلسگوشون و کلا عمال جمهوری اسلامی رو در صفهای گوشت و مرغ و پیاز و سیب زمینی و روغن نباتی و اجناس دیگه ندیدیم. یعنی دیده نشدن. یعنی ملت مجبور به تحمل همه این کمبودها شدن تا مثلا پسر برادر جهانگیری تو ایتالیا با فراریش غیر بده. باقر قالیباف و خانواده با 10 پرونده باز فساد همچنان در قدرت بمونن. پسر شمخانی شریک تجاری یا بهتر بگم کارچاق‌کن مفسدان خوزستان بشه. پسر معصوم ابتکار و باقر نوبخت در آمریکا زندگی بدون محدودیت و نیاز به مقاومت در رفاه کامل تجربه کنند و نظایر این. امروز مهمترین امید دشمنان برای ضربه زدن به کشور امید بستن به اعتراضات مردمی است. بالاخره رهبر فرسودگان بعد از 4-5 سال اعتراضات مداوم مردم که همیشه سرکوب میشد این اعتراضات رو در سخنرانی عمومی به رسمیت شناخت. یعنی اعتراضاتی که همیشه اغتشاشات میخواند رو این بار اعتراضات مردمی خواند. این هم نشانی دیگر از بحران مشروعیت نظام اسلامی است و هم نشان از ضربه پذیر بودن نظام در برابر همین اعتراضاته.
به نظر میرسه جدی شدن خطر این اعتراضات برای ادامه بقای نظام اسلامی رهبر فرسودگان رو به بیان این سخنان واداشته. توجه کنید، این اشتباه رو آمریکایی‌ها چرا میکنن؟ چون مشاورینی دارن که اون مشاورین ایرانیان خائنی هستند که به اونها مشورت میدن. خائن‌تر و بی‌وطن‌تر از آخوندهای صاحب قدرت و حامیانشون در تاریخ ایران دیده نشده. کسانی که قرارداد 25 ساله با چین میبندن و بنادر جنوب رو به چینی‌ها تقدیم میکنن یا قرارداد 20 ساله با روسیه امضا میکنن و نصف دریای مازندران نمیبخشن، منابع طبیعی ایران رو تاراج میکنن، برای یه مش پول طبیعت ایران رو ویران میکنن، اموال مردم ایران رو خرج ساخت بقعه طلا در یک کشور دیگه میکنن، خائن به مردم ایرانن. البته ایرانیان خائن هم در آمریکا هستن، هم در آمریکا هم در انگلیس، که از تریبون‌های خارجی همین رفتارهای جمهوری اسلامی رو عادی جلوه میدن و از همین حکومت فاسد دزد حمایت میکنن. خلاصه استفاده از واژه خائن توسط یک خائن خودش به تنهایی یک طنز سیاسی به حساب. در جلسه علنی هم طرح دوفوریتی اصلاح جدول محرومیت زدایی قانون بودجه سال 1401 برای اختصاص 31,000 میلیارد ریال به استانها تصویب شد. تصمیم گرفتیم که این 3100 میلیارد تومان رو برای هر استان 100 میلیارد تومان منظور کنیم. 3100 میلیارد تومان رو میگن 31,000 میلیارد ریال تا یه خورده عددش درشتر به نظر بیاد. با دزدی‌ها و بی‌عرضگی‌هاشون مردم ثروتمندترین کشور دنیا رو به یکی از محرومترین مردم جهان تبدیل کردن. حالا هم با منت بودجه اختصاص میدن تا مثلا محرومیت رو بزداین. استانی 100 میلیارد تومان. این نشون میده جمهوری اسلامی چقدر برای مردم محروم ایران ارزش قائله. یکی از حرفای اونها، از مشورت‌های اونها همینه که شما رو ملت ایران برای مقابله با نظام اسلامی و جمهوری اسلامی حساب کنید. ملت ایران از دین، از نظام اسلامی، از روحانیت زده شدن. برای درک این موضوع نیاز به مشاور نیست، کافیه به صدای مردم ایران در همین اعتراضات مردمی گوش بدن. آخوند باید گم بشه. آخوند باید گم بشه. این صدای مردم از شمال تا جنوب و از شرق تا غرب کشوره. مدت زیادیه که مردم ایران این نظرشون رو در خیابانها فریاد میزنن. اما یه مش خائن وطن فروش که هیچ علاقه‌ای به مردم ایران ندارن میشینن تو تلویزیون‌های خارجی، تلویزیون خارجی فارسی زبان، این اعتراضات رو کوچیک جلوه میدن و از همین آخوندهای فاسد که مورد تنفر مردم ایران هستن دفاع میکنن. اما خب دولت مردان خارجی خودشون این صداهای مردم رو میشنون و متوجه شدن که جمهوری اسلامی مشروعیت عمومیشو در ایران به طور کلی از دست داده. یعنی نه کارت دشمن کار میکنه دیگه، نه کارت مذهب. در داخل هم یه عده آدم ساده‌لوح، تعداد معدود البته خوشبختانه، آدم‌های ساده‌لوح قبول میکنن. گاهی میشنویم توی یا نوشته‌های اینترنتی یا توی رسانه‌ها، روزنامه‌ها که اظهار نظر میکنن که بله مردم نسبت به روحانیت بی‌اعتقاد شدن، نسبت به دین بی‌اعتقاد شدن. اینا رو اینجا در داخل هم میشنویم که نگرانی رهبر فرسودگان از همین یه عده معدود داخله. اون یه عده‌ای که افرادی که رهبر فرسودگان ساده‌لوح میخونه از نزدیکان رهبری هستن، همونایی که جریان سیسمونی قالیباف رو افشا کردن، یه سری از فرماندهان نظامی و به طور کلی بخشی از بدنه نظام اسلامی به این نتیجه رسیده که کار نظام اسلامی تمومه و این خواب و خوراک رو از رهبر فرسودگان ربوده. اگر میخواد کسی
گرایش مردم به انقلاب و مبارزات و مجاهدت ها رو بفهمه، به تشییع میلیونی شهید قاسم سلیمانی نگاه کنه. عرض نکردم بحران مشروعیت نظام اسلامی جدی است. تشییع جنازه 2 سال پیش رو به عنوان سند و شاهد مشروعیت نظام ارائه میده. تشییع جنازه‌ای که 77 تا کشته داد که خودش یه جور سند سرشکستگی نظام اسلامی. به هر حال نظامی که برای نشون دادن مشروعیتش به یه تشییع جنازه استناد میکنه دستش خالیه. نمونه‌های دیگر هم زیاد داره. علما، مرحوم آیت الله صافی گلپایگانی یک مرجع تقلید بود، یک فقیه بود. شما ببینید در تشییع جنازه این مرد چه حرکت عظیمی مردم نشون دادن. بازم یه تشییع جنازه دیگه. نظام اسلامی اصلا پایه‌اش رو تشییع جنازه استوار شده. به کار بردن این مثال‌ها، اونم جلوی مهمانان خارجی، نشون دهنده استیصال مقام معظمه. البته تشییع جنازه مرتضی پاشایی که یک خواننده پاپ بود بسیار عظیمتر از تشییع جنازه صافی گلپایگانی بود. ولی به هر جهت سیاستمداران و مفسرین بزرگ دنیا حضور مردم در تشییع جنازه رو ملاک محبوبیت حکومت به حساب نمیارن. شما ببینید در همین سرودی که این روزها پخش شده که اظهار ارادت به ولی امر. عجب، پس این سرود سلام فرمانده برای امام زمان بوده؟ پس چرا اسمی از امام زمان برده نشد تو این سرود طولانی؟ به نظر میرسه از بس این سرود مسخره شد از جانب مردم و تبدیل شد به سلام درمانده. خود فرمانده درمانده هم سعی کرد یواشکی از توش بیاد بیرون. یعنی پروژه های محبوب سازی نظام اسلامی یکی پس از دیگری با شکست مواجه میشه و این موضوع رهبر نظام اسلامی رو دست پاچه کرد. توجه کنید، در پایان عرایزم چند توصیه میخوام بکنم. طبق معمول روزخوانی همه روزخوان‌ها، این روزه رهبر فرسودگان هم با چند تا توصیه تکراری پایان یافت. آدمی که تصمیم گیری‌هاش نظامش رو در لبه پرتگاه سقوط قرار داده و خودش نیاز به یک مشاور روحی روانی داره، بقیه رو توصیه میکنه. این هم از معجزات اسلامه. یک توصیه این است که نگذارید ضد انقلاب و دشمن از انقلاب شما هویت زدایی کنه. هویت انقلاب اینا در تاریخ ثبت شده. از فردای انقلاب اسلامی مردم ایران با انواع و اقسام محدودیت‌های اقتصادی، فرهنگی، سیاسی، ورزشی، اجتماعی آشنا شدن. حقوقشون یکی پس از دیگری با زور چماق و چوب و تهدید ازشون گرفته شد. همین حقایق گویای هویت انقلاب این است. توصیه بعدی، نگذارید رده‌های ارتجاع در کشور نفوذ کنند و جاگیر بشند. دیگه یواش یواش سخنان رهبر فرسودگان خودش به صورت لطیفه در اومده. رهبر مرتجع ترین حکومت غرب آسیا مردم ایران از ارتجاع میترسونه. نه، مرتجع اون کسی است که در سیاست و سبک زندگی تابع سیاست و سبک زندگی غربی است. این مرتجعه. آها، از اون نظر کلا این یکی از تکنیک‌های آخونداست. معنی عبارات رو به نفع خودشون عوض میکنن تا بتونن از همون عباراتی که ضدشون به کار میره استفاده کنن. تو حوزه این چیزا رو بهشون یاد میدن. کسی که میخواد جامعه رو به قوانین بدوی 1400 سال پیش برگردونه، اونم با زور چماق و شلاق، مرتجع نیست. کسی که دنبال آزادی و زندگی مدرن مرتجع میشه تو حکومت اسلامی. میگن این دنبال سبک زندگی غربیه. زورکی هم هست. اگه قبول نکنی میشی جاسوس غرب و معاند نظام. همینقدر سبک و خالی از منطق. توصیه بعدی، نگذارید کسانی اینجور وانمود کنن که کشور به بنبست رسیده. وانمود نمیخواد که. یه سال و اندیه که از سرکار اومدن رئیس جمهور 100% میگذره. یه دونه از وعده‌هاشون نتونسته عمل کنه بشه. یه دونه از قوانینی که مثلا قرار بود جلوی فسادو بگیرن اجرا نشده.
تظاهرات اعتراضی اقشار مختلف مردم که تقریبا به طور روزانه در سراسر کشور برگزار میشه یکی از نشانه‌های بنبست نظام اسلامی است و خلاصه نیازی به وانمود کردن نداره. توصیه من اینه امروز که دشمن در صدد تخریب مسئولان انقلابی است، وظیفه قدرشناسی وظیفه سنگینی است. البته دشمن لازم نیست کاری انجام بده. خود مسئولان نظام اسلامی انقدر فساد کردن که رو شدن همون فسادها همه چی رو برای مردم روشن میکنه. اینکه یه ساختمانی به طور غیرقانونی و بدون رعایت اصول ایمنی ساخته میشه و قبل از اتمام فرو میریزه و بعد معلوم میشه صاحب پروژه فامیل علی شمخانی از نزدیکان بیت رهبریه، نیاز به دشمن نداره که. در حقیقت رهبر فرسودگان در اوج استیصال از مسئولان میخواد فساد دیگر مسئولان رو برملا نکنن، انقدر ظاهر رو حفظ کنن و از همدیگه قدردانی کنن. اما به نظر میرسه اختلافات درونی به جایی رسیده که همین حفظ ظاهر هم غیر ممکن شده. البته عاملان خرابکاری ها هم بایستی مجازات بشن، هم در همین قضیه آبادان هم در هر قضیه دیگری. که البته نگاهی به گذشته نظام مقدس نشون میده بگیر و ببندهای حکومتی صرفاً برای حفظ ظاهر انجام میشه و در عمل دزدهایی مثل پهلوان مقدم و مهدی هاشمی و برادر رئیس جمهور سابق و دیگران عملاً آزادن و مشغول عیش نوششونن و خلاصه مجازاتی در کار نیست که مردم اینم فهمیدن و میدونن که این توصیه‌های رهبری بیشتر حالت فرمالیته داره و خالی از بار اجراییه، مثل باد هوا میمونه. رهبر فرسودگان بعد از بیان این توصیه‌های تکراری با دستپاچگی خاصی دعاهای آخر روزخوانی رو خوند و این سخنرانی تاریخی رو به پایان رسوند. اما در هفته‌ای که گذشت همچنان اعتراضات معلمان و بازنشستگان با شدت بیشتر از گذشته ادامه داشت و وزیر کارم در همین راستا پس از کمتر از 1 سال وزارت استعفا داد. و اما جزیره کیش بیش از 40 بار در 24 ساعت روز 25 و 26 خرداد لرزید که این زمین لرزه ها در جزیره کیش زیاد در محافل خبری بازتاب نداشت، نمیدونم چرا. و اما هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید در اشتراک گذاری هم با دیگر دوستانتان کوشا باشید. کمک رسانی و اپوزیت رو هم از یاد مبرید. این برنامه با کمک‌های شما سر پا مونده. راه‌های کمک رسانی و اپوزیت روی تصویر به نمایش در آمده. حساب پیپل و حساب بانکی. اگر از خارج آمریکا کمک می‌کنین حساب پیپل آسان ترین راهه و اگر حساب پیپل ندارین میتونین با مراجعه به وبسایت اپوزیت upozit.com و کلیک روی این آیکون دونیت در این وبسایت امکان کمک با کردیت کارت رو هم برای خودتون فراهم کنید. از کمک های شما سپاسگزارم. با سپاس از تک تک شما همراهان. تا دیدار دیگر شب و روزتون خوش و با امید آزادی در همین نزدیکی. بدرود.